در دوران اقامت شاه در مکزیک یک موضوع مهم پیش اومد که باعث ناراحتی و افسردگی شاه شد. این ماجرا به روابط پنهانی فرح و فریدون جوادی مربوط می شد که ناگهان به گوش شاه رسید. احمدعلی منصور انصاری در خاطراتش درباره شاه و خاندان پهلوی می نویسد که سالها قبل درباره این روابط صحبت‌هایی وجود داشت و شاه به شدت به این موضوع حساس شده بود. او در نوشته‌هایش می‌گوید که این موضوع را با خانم دیبا در میان گذاشت و به همین خاطر روابط شاه و فرح دچار مشکل شد و این مشکل ادامه داشت. در مکزیک هم این موضوع باعث ناراحتی شاه شد و فرح می‌دونست که با هم مراقب باشه جوادی در اون حوالی نباشه. به کانال رمز و راز تاریخ خوش اومدید. لطفاً قبل از شروع با لایک و سابسکرایب های خودتون از کانال ما حمایت کنید تا با هم داستانه بیشتری رو بررسی کنیم. در مورد این رابطه یک بار تیمساری که قبلا فرمانده گارد بود برای من داستانی تعریف کرد. او در شکارگاه یکی از سربازان گارد رو دید که فرح و فریدون جوادی رو در وضعیتی نامناسب مشاهده کرده بود. آن سرباز که فردی متعصب بود نتونست این صحنه رو تحمل کنه و موضوع رو برای تیمسار گفت. او گفت ما فکر می‌کردیم بلا نسبت بعد از دختر پیغمبر از او خوب نگهداری می‌کنیم و نمی‌دونستیم چنین مسائلی هم در میونه. در آن زمان هیچ کس جرأت نداشت این موضوع رو فاش کنه و سرباز رو تهدید کردن. به او گفتن که اگه این راز فاش بشه عواقب بدی در انتظارش خواهد بود. او به عنوان نامحرم شناخته شد و از گارد اخراجش کردند و به او یه سرمایه و مغازه‌ای دادن تا به کارش ادامه بده. اما اوضاع در مکزیک به گونه‌ای شد که نزدیکان شاه و خدمه شخصیش دیگر نمیتونستن این سکوت رو تحمل کنن. یه روز الیاسی پیشخدمت مخصوص شاه به او گفت آیا درسته که شهبانو دوست دیگری داشته باشه؟ شاه سرخ شد و چیزی نگفت و این موضوع رو با فرح در میون گذاشت. فرح هم بلافاصله الیاسی رو اخراج کرد. فاش شدن این ماجرا تاثیر عمیقی بر روحیه شاه گذاشت و غرورش رو در شرایط سختی که به خاطر سقوط و غربت داشت بیشتر جریحه دار کرد. احمدعلی مسعود انصاری در ادامه خاطراتش بیان میکنه احتمالاً این موضوع در تشدید بیماری شاه که به سفرش به نیویورک منجر شد بی تأثیر نبوده است. باید بگم که آگاهی او از این جریان هیچگاه باعث قطع اون نشد و تا زمان مرگش ادامه داشت. به طوری که بعدها از یه منبع معتبر شنیدم که در روزهایی که شاه فقید در بیمارستان معادی قاهره بستری بود، این دوستی و نزدیکی همچنان برقرار بود و شاید در آن روزها برای فرح به عنوان پناهگاه روحی و تسکین خاطر عمل می‌کرد. این روابط تا مدت‌ها پس از مرگ شاه فقید ادامه داشت و این موضوع خشم بسیاری رو برانگیخت. راستشو بخواید انتظار چنین چیزی رو نداشتم. مدت‌ها بود که از جریان‌های غیر اخلاقی که شاهدش بودم به شدت خسته شده بودم. در مکزیک خدمه شاه به خوبی می‌دونستن که من از این مسائل چقدر ناراحتم و همیشه پیش من شکایت می‌کردن که دوستان شهبانو کارایی می‌کنن که آبروی ما رو به خطر میندازه. بالاخره یه روز دیگه نتونستم تحمل کنم و موضوع رو با فرح در میون گذاشتم. به اون گفتم خونه شاه حرمت داره و برای حفظ حریم این مکان باید به دوستانتون بگید که مراقب خودشون و کاراشون باشن. اما در کمال تعجب او با بی‌تفاوتی پاسخ داد که این افراد اختیار پایین‌تنه خودشونو دارن و به کسی مربوط نیست. البته باید عنوان کنم که خود شاه هم تا زمانی که حالش رو به وخامت بود هنوز همون روحیه زنبازیشو حفظ کرده بود. میگن در پاناما فردی که در مقام رئیس سازمان امنیت مسئول حفاظت از جان شاه بود براش خانوم می آورد. در روزهای غربت از این وقایع بگومگوها وجود داشت. اما خود شاه به ویژه در دورانایی که در باهاماس و مصر و مکزیک بودیم هر وقت فرصتی پیش می اومد بیشتر در مورد گذشته صحبت می کرد.
حقیقت اینه که شوکی که به شاه وارد شده بود به گونه‌ای بود که اون هیچ وقت از این حالت افسردگی بیرون نیومد و در همین حال تا زمان مرگش باقی موند. در جلسات 2 نفرمون در باهاماس او از پیشرفت‌های دوران پهلوی صحبت کرد و طوری خطاب میکرد که انگار من عامل انقلاب بودم. میگفت ما شما رو آدم کردیم، براتون مدرسه، دانشگاه، راه و کارخونه ساختیم. چند بارم در مورد مسائل اعتقادات مذهبی صحبت کردیم و من احساس میکردم که تمایل بیشتری به این بحثا داره. به نظر میرسید که در این اواخر بیشتر به مذهب گرایش پیدا کرده است. هر بار حدود 1 ساعت فقط در مورد مذهب و اعتقادات صحبت میکردیم. به غیر از مسائل مذهبی، همیشه موضوع ترک ایران به نوعی در گفتگوهای ما مطرح میشد. اوایل هر وقت از شاه سوال میکردم، میگفت تقدیر بوده و سکوت میکرد. اما در این اواخر در مصر، وقتی که دوباره این موضوع مطرح شد، با عصبانیت به من گفت چند هزار بار برات شرح بدم که اگه میخواستم تا عمر داشتم حکومت میکردم. اما پادشاهی نمیتونه بر اساس خون باشه. سپاسگزارم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایب و گذاشتن کامنت‌های با ارزشتون از کانال رمز و راز تاریخ حمایت کنید.